شب و روز شما عزیزان بخیر. در خدمتتون هستم با قطعه پنجم از سری مجموعه های کتاب های راز من و تار جلد 1 و 2 و این قطعه 4 مضراب دشتی 2 در کتاب راز من و تار جلد اول. داستان پشتش رو میخوام برای شما بخونم. 4 مضراب دشتی 2 در سال 2004 در دل خاک سرزمین مادریم متولد شد. نغمه های این قطعه پژواک مسیر پرپیش و خم و نامشخصی است که میبایست مرا از تعلقات و خاطراتم جدا سازد و برای سفری دوردست آماده کند. سفری که از آن لحظه تا به امروز به انتها نرسیده است. من میبایست صندوقچه خاطراتم را تماماً میبستم و با وجود سنگینیش تا ابد به دوش میکشیدم. کوله‌باری از یاد صداهای بلند و بی‌پروای نمکی و پنبه‌زنی، حال و هوای خانه تکانی و بوی عیدهای پیچیده در خانه و کوچه ها، عطر گل مریم و نرگس، جوجه رنگی های فروشی، خنده های حرام شده بیباک دوستهای هنرستان موسیقی، برق عرق جبین معلمان خستگی ناپذیر تار، کوه دماوند و زاگرس و البرز، صدای بوق زدن‌های بعد از عروسی، همه را می‌گذاشتم و می‌رفتم. من درد فراموش کردن را تجربه کردم. دردی که خود مرهمی شد بر دلتنگی‌های وجودم. من رفتم، اما آن صندوقچه با همان صداها و عطرها همواره همراه من است. درب آن را هر از گاهی می گشایم و از آن خاطرات ناب خوشه هایی می چینم و نغمه هایی می آفرینم به یاد روزگارانم، برای عزیزانم، مردمم و مردمان سرزمین های دور و نزدیک.